کاپ قاعدگی وسیله‌ای که خیلی از خانم‌ها دارن ازش استفاده میکنن تا یک قاعدگی ترتمیزتر و بهتری رو تجربه کنن. آیا شما از این وسیله استفاده میکنین؟ یا حداقل چیزی راجبش میدونین؟ اگر نمیدونین با من همراه باشین تا برای شما توضیح بدم. قاعدگی یک فرایند دردناکه و خیلی‌ها رو ناراحت و عصبی میکنه. ولی اگه فرایند دردناک بودنش رو و عصبی بودنش رو بذاریم کنار، همین که خون ریزی داره باعث میشه که فرد نتونه به راحتی خیلی از کاراش رو انجام بده، به راحتی نتونه مهمانی بره یا خیلی از کاراش رو مختل میکنه. کاپ قاعدگی وسیله‌ایه که طراحی شده تا بتونه تا یه مقدار قابل توجهی خون ریزی فرایند قاعدگی رو برای شما کنترل کنه. حالا شاید از خود بپرسی خب چطوری کنترل میکنه؟ از این وسیله چی هست؟ یک وسیله پلاستیکی به شکل کاپ یا فنجان. عکسش رو دارید میبینید. این وسیله پلاستیکی در ناحیه تناسلی خانم ها قرار میگیره و خونی رو که از رحم خارج میشه درون خودش ذخیره میکنه. با توجه به اینکه باید فرد ابعاد مناسب این وسیله رو تهیه کنه، میتونه تا 12 ساعت این وسیله رو درون مجرای تناسلی خودش قرار بده و بدون خونریزی کاراش رو راحت انجام بده. حالا شاید شما با خودتون بگین که چطوری ما اندازه مناسب انتخاب کنیم که خیلی مهمه. که آره خیلی مهمه. شما باید با پزشک خودتون مشورت کنید. منتها یه سری المان ها هست که پزشک با توجه به اون برای شما اندازه مناسب رو تعیین میکنه. یکی از این المان ها اینه که آیا شما تا به حال زایمان داشتین یا نه؟ اگر زایمان داشته باشین طبیعتاً کاپ بزرگتری رو باید داشته باشین، چرا که مجرای تناسلی شما بزرگتر شده و اینکه نسبت به سن افراد و شکل ناحیه تناسلیشون کاپ‌های مختلفی رو پیشنهاد میده. خیلی خوب، حالا من با تصور اینکه شما با پزشکتون مشورت کردین و یک کاپ مناسب برای خودتون خریدین، میخوام به شما یاد بدم چطور برای اولین بار از این کاپ استفاده کنیم. خیلی خوب، بیایم ما اول دستا رو بشوریم. پس ابتدا دستامون رو خوب میشوریم، با یک دستمال تمیز خشک میکنیم و بعد از اون کاپ رو خوبه که کسی که داره برای اولین بار از این کاپ استفاده میکنه لبه های اون رو چرب کنه. با یه ماده لغزنده اون رو لبه هاش رو چرب کنید و بعد از وسط تا کنید. بعد از اینکه از وسط تا کردین کاپ رو باید در مجرای تناسلی قرار بدیم، ولی دقت کنید در ابتدای دهانه مجرای تناسلی نباید باشه. باید فشار بدیم بره بالا، دقیقاً در زیر رحم قرار بگیره و اون حالت دومی که کاپ داره نباید از مجرای تناسلی شما بیرون بزنه. خب اگر که در اون ناحیه قرار گرفت میشه گفت که تقریبا کار انجام شده، دیگه نگران چیزی نباید باشین. خب تا اینجا ما اومدیم و کاپ رو قرار دادیم. حالا میخوام بدونم که منی که کاپ قاعدگی رو قرار دادم چند ساعت میتونم قاعدگی رو تجربه کنم و این ظرف چند ساعت میتونه خون ریزی رو جمع کنه. با توجه به افراد مختلف این ساعت ها متغیره. کسی که خون ریزیش خیلی زیاده تا 6 ساعت میتونه کاپش رو عوض نکنه و بذاره باشه. کسی که خون ریزیش نرماله حدوداً تا 12 ساعت میتونه این کاپ رو درون خودش داشته باشه. حالا من با فرض اینکه حالا شما خون ریزیتون نرماله و بعد از 12 ساعت تصمیم میگیرین که کاپ رو خالی کنید، میخوام به شما راهنمایی کنم که چطور این کاپ رو در بیاریم. دوباره دستامون رو خوب میشوریم. بعد از اینکه دستامون رو شستیم در ناحیه تناسلی اون بخش دومی کاپ رو میگیریم. آروم باید بکشید به سمت بیرون و سعی کنید که داخل دستشویی خونتون یا جای امن به آرامی خارج کنید، چون اون ظرف و اون کاپ پر از خونه. نمیخوام به لباستون بپاشه، نمیخوام لباستون رو کثیف کنه و اگر که پاشید حداقل بریزه مثلا در یه ناحیه‌ای که بتونید بشوریدش. بعد از اینکه خالی کردین این کاپ رو با دقت بشورید، خشک کنید و دوباره چرب کنید و دوباره قرار بدید در ناحیه تناسلی. این کاپ ها یک بار مصرف نیستن. حداقل نسخه یک بار مصرفش رو نخرید، چون ممکنه عامل عفونت بشه.
کاپ رو دوباره بشورید، خشک کنید و دوباره قرار بدین. این باعث میشه که تا 12 ساعت بعد شما خونریزی نداشته باشین و نیازی نباشه که از نوارهای بهداشتی استفاده کنید. خیلی خوب، حالا شاید شما بپرسین که آقا اصلا چرا ما باید از این استفاده کنیم؟ فایدهش چیه؟ خب همون نوار بهداشتی رو میذاریم دیگه، تموم میشه. یه سری فواید داره که شاید برای شما به چشمتون نیامد باشه. نوار بهداشتی مدام باید خرید کنید، تهیه کنید، خب، و هی دور بندازید دوباره یکی دیگه. ولی کاپ رو شما میتونید هی بشورید دوباره قرار بدید، پس مغروم به صرف است. این مورد خوبیه اول. مورد بعدی اینه که تا 12 ساعت، حالا به طور میانگین تا 12 ساعت خیالتون راحته، ولی نوار بهداشتی رو مدام باید تعویض بکنید. همچنین برای کاپ‌های قاعدگی کار گذاشتنش خیلی راحته، خیلی راحت قرار میگیره و دغدغه شما رو تا یه حد زیادی کاهش میده. یعنی چیزی نیستش که بگیم حالا مثلا این کار عجیب غریبی قراره بکنیم، نه واقعا اینطوری نیستش. همچنین کاپ‌های قاعدگی سازگاری با محیط زیست رو برای ما مهیاتر میکنه. عملا ما با نوار بهداشتی مدام باید زباله‌های پلاستیکی تولید کنیم، ولی کاپ قاعدگی دیگه اینطوری نیست که زباله تولید کنیم. و همچنین میشه با آیودی هم اونو مصرف کرد. اگر نمیدونید آیودی چیه، توی کامنت برای من بنویسید، من برای شما به طور کامل توضیح میدم. حالا شاید یه سری‌ها با خودشون میگن آقا این کاپا اصلا عیبی هم داره مثلا که ما نگیم ازشون یا ندونیم. آره، یه سری عیبا دارن کاپ‌های قاعدگی. یکی از عیبایی که ممکنه برای شما پیش بیاد اینه که ممکنه آلرژی داشته باشین یا حساسیت داشته باشین بهشون. و پس یکی از عیباش اینه که ممکنه حساسیت بدین. مورد دوم اینه که خب بالاخره خالی کردن اون کاپ، همین که میخوان از درون خودتون به بیرون بکشین، ممکنه کثیف کاری کنه و خانم‌های باکره باید برای هایمنشون خیلی مراقبت داشته باشن. حتما باید با پزشک مشورت کنن. کل محتوایی که من ارائه میدم رو قبلش حتما با پزشک خودتون مشورت کنید. خیلی خوب، بیایم با هم یه اجماع برسیم. کاپ قاعدگی وسیله‌ایه که یک بار مصرف نیست، میشه چند بار مصرفش کرد و درون ناحیه تناسلی خانم‌ها قرار میگیره. تا از 6 تا 12 ساعت میتونه خون قاعدگی رو درون خودش تحمل کنه. به مرور کسایی که استفاده میکنن خیلی وسوسه میشن که دیگه تا مدت‌ها از این وسیله استفاده کنن، چون خیلی براشون راحتی ایجاد میکنه. و بعد از 6 تا 12 ساعت به آرامی فقط همون ناحیه 2 میل کاپ رو میتونید بکشید و در بیارید از درون بدن خودتون و خونش رو خالی کنید، بشورید و دوباره درون بدن خودتون قرار بدید. وسیله خیلی عجیب غریبی نیست. دوست داشتم که یک محتوایی در این باره برای شما بسازم که بهتر یاد بگیرید. اگه این محتوا برای شما جالب بود، ممنون میشم لایک کنید. میتونید توی کامنت ها بر من بنویسید که چه محتوایی رو دوست دارین برای شما آماده کنم. قطعا میخونم و توجه میکنم به کامنت های شما. در این حال اگه نظری دارین نسبت به کاپ قاعدگی استفاده کردین، راضی بودین، ناراضی بودین، هر چی هست توی کامنت ها برای من بنویسین. اگر این چنل رو سابسکرایب نکردید، بدونید که کلی محتوای علمی قرار از دست بدید اگه سابسکرایبش نکردید. و اگر زنگوله رو بزنید، از آخرین محتواهایی که من داخل چنل قرار میدم شما با خبر میشین و نوتیفیکیشن برای گوشی شما ارسال میشه. بنابراین من اگه جای شما باشم حتما زنگوله رو میزنم. تا یک محتوای جالب دیگه و یک محتوای علمی دیگه، خدا نگهدار.